أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت
به فضل خداوند متعال امروز جلسه سالانه بریتانیا آغاز می شود و به لطف خداوند هزاران نفر برای بهره‌مندی از فضای دینی و معنوی به اینجا آمده‌اند. در این روزها یک شهر موقت در حدیقه المهدی ساخته شده است تا ما بتوانیم در این محیط دور از مشغله‌های دنیوی تلاش کنیم وضعیت دینی، معنوی و اخلاقی خود را بهبود بخشیم. پس در چنین شرایطی شرکت کنندگان باید به جای توجه داشتن به تسهیلات به این فکر باشند که چگونه می‌توانند حداکثر استفاده را از این محیط ببرند. با این حال انسان نیازها و الزامات بشری نیز دارد. بنابراین مدیریت تلاش می‌کند تا حد امکان برای رفع این نیازها و راحتی شرکت کنندگان تدارک ببینند. برای این منظور بخش‌های مختلفی در روزهای جلسه سالانه در نظام ما تأسیس می شود و هزاران داوطلب خدمات خود را برای خدمت به مهمانان حضرت مسیح موعود علیه السلام ارائه می دهند. در این راستا ابتدا می خواهم توجه تمام کارکنان را به این نکته جلب کنم که هر وظیفه‌ای که به آنها محول شده است را به بهترین شکل ممکن انجام دهند. آنها باید مهمانان جلسه را به عنوان مهمانان حضرت مسیح موعود علیه السلام در نظر گرفته و به آنها خدمت کنند. آنها را به عنوان مهمانانی که برای هدفی نیک و برای رضای خداوند آمده‌اند در نظر بگیرند و خدمت کنند. اخلاق والا نشان دهند حتی اگر از نظر شما مهمان زیاده روی کرد آن را نادیده بگیرید. این سنت ماست، این اخلاق والاست و این دستور خدا و رسول اوست. این چیزی است که حضرت مسیح موعود علیه السلام از ما می‌خواهد. این مهمان نوازی و نمایش اخلاق والا به لطف خداوند به یک ویژگی خاص جماعت احمدیه در هر کشور تبدیل شده است. به ویژه در روزهای جلسه توجه خاصی به این امر می شود. پس اینجا نیز همه کارکنان باید مانند همیشه این صفات عالی را که ویژگی تعالیم اسلامی است نشان دهند. من می دانم که همه کارکنان با این روحیه کار می کنند و اکنون نیز چنین خواهند کرد. دیروز در سخنرانی مختصری که با کارکنان داشتم نیز همین را گفتم. اما برای یادآوری و تربیت افراد تازه وارد این نکات را تکرار می کنم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمودند که قلب مانند آینه است. مهمانان احساساتی هستند. باید مراقب آنها بود. با کوچکترین ضربه مانند شیشه می شکنند. قلب مهمان بسیار ظریف است و گاهی برای آن شخص باعث لغزش می شود. برخی درست فکر نمی کنند که این اشتباه کارمند بود و تعالیم جماعت در این مورد تقصیری ندارد، اما به هر حال برخی لغزش می خورند. پس باید بسیار مراقب بود. به هر حال این نکات در مورد افرادی است که تازه وارد هستند، آنهایی که هنوز به خوبی تربیت نشده‌اند یا هنوز به جماعت نپیوسته‌اند. اما اکثر افرادی که اینجا می آیند به لطف خداوند احمدی هستند و با این درک می آیند که باید سختی‌هایی را تحمل کنند. با این حال همانطور که گفتم برخی مهمانان خارجی نیز هستند که باید توجه ویژه‌ای به آنها داشت. کسانی که هنوز به جماعت نپیوستند یا احمدی هایی که به خوبی تربیت نشده‌اند. بنابراین تمام کارکنان در هر بخش باید تلاش کنند تا به خوبی از مهمانان خود مراقبت کنند، چه وظیفه ترافیک باشد یا پارکینگ، غذا دادن، نظم و انضباط، بازرسی در ورودی، بهداشت و نظافت، تأمین آب و یا هر وظیفه دیگری. تلاش کنید تا حد امکان برای راحتی مهمان تدارک ببینید و به هیچ وجه به او آزاری نرسد. بعد از این میخواهم چند نکته را به مهمانان بگویم.
و همچنین برخی مسائل مدیریتی را مطرح کنم. برای مهمانان اولین چیزی که می‌خواهم بگویم این است که شما برای هدفی نیک به اینجا آمده اید و به عنوان مهمان حضرت مسیح موعود علیه السلام اینجا هستید. به جای انتظارات احترام دنیوی و خدمات دنیوی از مدیریت، بیشتر بر پیشرفت در آن اخلاق والا تمرکز کنید که نشانه یک مسلمان واقعی است و برای اتخاذ آن به اینجا آمده اید و باید برای همین هدف بیایید. البته تحت نظام جماعت همانطور که گفتم سیستمی برای خدمت به این مسافران و مهمانان پاک مبارک و هدفمند وجود دارد و مدیریت تلاش می کند تا جایی که می تواند نیازهای ضروری آنها را فراهم کند. اما کسانی که سفر الهی را انتخاب می کنند توجه بسیار کمی به این نیازها و راحتی‌های دنیوی دارند و هدف اصلی آنها این است که تا حد امکان از ضیافت معنوی اینجا بهره‌مند شوند. پس هرگز سعی نکنید خود را در زمره مسافران و مهمانان دنیوی قرار دهید. اگر این نکته را درک کنید از ضعف‌ها و کمبودهای میزبان نیز چشم پوشی خواهید کرد. در غیر این صورت گاهی مشاهده می شود که شکایت‌هایی پیش می آید مبنی بر این که افراد فلانجا تدارک بهتری داشتند، به فلان افراد امکانات بیشتری داده شد، با فلانی رفتار بهتری شد و با دیگری کمتر. اگر هر احمدی مسلمانی که می آید این فکر را در دل داشته باشد که هدف ما فقط کسب ضیافت معنوی است و نه دستیابی به هر گونه امکانات دنیوی، آنگاه هر دو میزبان و مهمان این روزها را با عشق و محبت سپری خواهند کرد. با این حال این را هم بگویم که از طرف مدیریت تلاش کامل می شود تا با همه مهمانان به یکسان رفتار شود، اما باز هم گاهی اوقات همانطور که گفتم کم و زیاد می شود و مهمانان باید از آن چشم پوشی کنند. این از تعالیم ماست که در حالی که به ما دستور داده شده است به مهمان احترام بگذاریم و تکریم کنیم و مراقب او باشیم. به مهمانان نیز گفته شده است که آنها نیز باید به راحتی میزبان توجه کنند. به هر حال حضرت مسیح موعود علیه السلام بسیار به مهمانان احترام می‌گذاشتند و تکریم می‌کردند و همچنین می‌فرمودند که نیازهای خود را بدون تعارف بیان کنند، اما این در شرایط عادی است. برای مهمانان جلسه ایشان می‌فرمودند که باید یک ترتیب واحد باشد و از هر مهمان به همان شکل پذیرایی شود که تحت یک نظام است و تا حد امکان یکسان باشد. در روزهای جلسه نظام مهمان نوازی با شرایط عادی متفاوت می شود و تلاش بر این است که برای هزاران نفری که اینجا آمده اند تا حد امکان به یک شکل امکانات فراهم شود، به جز مهمانان غیر احمدی و مهمانان خارجی که به دلیل برخی مجبوری ها و ناچاری ها باید ترتیبات متفاوتی برایشان در نظر گرفت. به هر حال حضرت مسیح موعود علیه السلام با وجود این احترام و تکریمی که برای مهمانان قائل بودند، حتی در شرایط عادی این نکته را در دل مهمان جا می انداختند که هدف اصلی شما از آمدن به اینجا یادگیری دین، پاک کردن قلب و ذهن خود و طی کردن مراحل تقرب به خداوند متعال است. پس این همان هدفی است که برای دستیابی به آن شما هر سال به عنوان مهمان اینجا می آیید و جمع می شوید و مهمانانی که برای جلسه می آیند باید برای دستیابی به همین هدف بیایند. در این روزها با حضور در جلسه
به دقت به برنامه‌ها و سخنرانی‌های در حال انجام در محل جلسه گوش دهید و سعی کنید از آنها بهره‌مند شوید. چند نکته عمومی دیگر نیز برای مهمانان ارائه می‌دهم. برای یک مؤمن استفاده صحیح از وقت خود بسیار ضروری است. وقتی همه در چنین مناسبت‌های جمعی گرد هم می‌آیند، تمایل به دیدار و نشستن با عزیزان و آشنایانی که از راه دور آمدند نیز وجود دارد. اکنون که خداوند متعال فرصت دیدار نه تنها با آشنایان و عزیزان یک کشور بلکه با آشنایان و عزیزان کشورهای دیگر را نیز فراهم کرده است. خداوند متعال به لطف خود به حضرت مسیح موعود علیه السلام جماعتی عطا کرده است که مرزهای کشورها، ملتها و فرقه ها را از بین برده و پایه های یک برادری و اخوت عظیم را بنا نهاده است. ایشان یکی از اهداف شرکت کنندگان در جلسه را تقویت و استحکام روابط برادری در جماعت بیان کردند و اینکه ما باید یک ملت شویم و برای این منظور بدیهی است که نیاز به نشست و برخاست و دیدار با یکدیگر نیز وجود دارد. این امر برای افزایش آشنایی و تقویت روابط ضروری است، اما باید تمام روز را به گوش دادن به برنامه جلسه اختصاص داد و تنها پس از آن در فرصتهای پیش آمده با هم بنشینید، صحبت کنید و روابط را تقویت کنید. همچنین مشاهده شده است که گاهی این نشست ها آنقدر طولانی می شود که برخی آشنایان قدیمی که پس از مدتها یکدیگر را می بینند تمام شب را در گفتگوهای خوش تلف می کنند و سپس برای نماز تهجد بلند نمی شوند و حتی برای نماز فجر نیز به سختی بیدار می شوند. همچنین گاهی اوقات در نتیجه این نشست های طولانی مدیریت با مشکلاتی مواجه می شود، مانند زمانی که افراد در چادر غذا مشغول صحبت می شوند و هنگام غذا خوردن در گفتگوهای طولانی مشغول می مانند، آنقدر وقت می گذرانند که کارکنان مجبور می شوند یادآوری کنند که وقت نماز شده یا زمان زیادی گذشته است. به همین ترتیب کسانی که در خانه ها اقامت دارند نیز ممکن است با مشکلاتی مواجه شوند. پس باید اعتدال را رعایت کرد. مهمانان باید به خصوص به این نکته توجه داشته باشند که میزبانان نیز باید کارهای خود را جمع و جور کنند و برای کارهای بعدی آماده شوند. در مورد مهمانانی که نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می آمدند نیز دستور خداوند متعال همین بود که با نشست و صحبت کردن وقت را تلف نکنید. وقتی غذا و نوشیدنی صرف شد برخیزید و بروید. پس به خصوص در تالار غذاخوری گاهی اوقات وقتی ازدحام زیاد است باید غذا را در چند نوبت سرو کرد. بنابراین باید سریعاً غذا را خورد و برخاست تا دیگران نیز بتوانند بیایند و با آرامش غذا بخورند. اگر این نکات رعایت شود هیچ گونه شکایتی پیش نخواهد آمد و همه کارها در یک فضای دلپذیر انجام خواهند شد. همچنین وقتی در جایی شلوغ می شود آنجا امور ناخوشایندی هم پیش می آید. گاهی به دلیل شکایت از مدیریت مهمانی به کارمندی بد و بیراه می گوید. کارمند هم متقابلا پاسخ می دهد و سپس مسئله بیشتر ادامه پیدا می کند و به این ترتیب زنجیره‌ای از رنجش ها آغاز می شود. حتی اگر این موارد اتفاقات به ندرت هم باشند، اما در نتیجه آن فضا متشنج می شود و دیگران نیز از
تأثیر منفی آن موسون نمی مانند. اگر شکایت کنندگان یا کسانی که حرف نادرست میزنند ساکنان اینجا یعنی ساکنان انگلستان باشند، در آن صورت این زنجیره قهر و کدورت طولانی تر می شود و سپس در مواقع دیگر نیز بروز پیدا می کند. و این مسئله نه تنها اینجا بلکه در کشورهای دیگر نیز مشاهده شده است. خداوند متعال درباره مؤمن واقعی می‌فرماید که آنها خشم خود را فرو می‌برند و من به هر دو طرف اعم از کسی که ظلم می‌کند و کسی که مورد ظلم قرار می‌گیرد می‌گویم که حرمت فضای جلسه را در نظر بگیرید. مهمانان نیز باید چشم پوشی و گذشت پیشه کنند، حتی اگر به نظرشان ظلمی صورت گرفته باشد. باز هم باید صبر و تحمل نشان دهند و کارکنان نیز باید خشم خود را حتی اگر فکر می کنند از طرف مهمان ظلمی صورت گرفته فرو ببرند و خشم خود را کنترل کنند. همچنین بررسی کارت‌ها و امنیت وجود دارد، زیرا در شرایط امروزی کنترل‌های امنیتی بسیار ضروری است و باید بسیار احتیاط کرد. به دلیل گذر از مراحل مختلف این کنترل‌ها ممکن است برخی افراد دچار مشکل شوند و ممکن است زمان زیادی طول بکشد. به خصوص برای زنان این مسئله بیشتر پیش می آید، زیرا آنها فرزندانشان را نیز به همراه دارند و وسایل بیشتری با خود می آورند. گاهی اوقات زنان کیف‌های بیشماری با خود حمل می کنند و بررسی هر کیف وقت زیادی می گیرد. بنابراین اولا زنان باید تلاش کنند که اگر امروز وسایل زیادی آورده‌اند خوب است، اما افرادی که از بیرون می آیند و در محل جلسه اقامت ندارند و اکثراً از بیرون می آیند در 2 روز آینده وسایل خود را به حداقل برسانند تا زمان کمتری برای بررسی صرف شود. زنانی که بچه دارند نیز فقط وسایل ضروری بچه ها را بیاورند و چیزهای غیر ضروری همراه نیاورند. این کار باعث تأخیر بیمورد می شود و وقت تلف می شود. هم وقت مدیریت و هم وقت مردم به هدر می رود. مردم مجبور می شوند در صف منتظر بمانند و سپس مدیریت را سرزنش می کنند، در حالی که گاهی اوقات تقصیر از شرکت کنندگان در جلسه است، زیرا همانطور که گفتم وسایل و اسباب مردم آنقدر زیاد است که بررسی آنها زمان زیادی میبرد. سپس یک دستور و فرمان دیگر از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای مؤمنین است که با کسی که قطع رابطه کرده اید ارتباط برقرار کنید. آن کسی را ببخشید که با شما قطع رابطه کرده است. اینطور نیست که اگر او در زمان نیاز به کمک شما نیامد، شما هم وقتی او نیاز دارد به تلافی به او کمک نکنید. فرمودند که کسی که به شما بد و بیراه میگوید او را نیز ببخشید. پس اینجا صحبت از بد و بیراه گفتن نیست. اینجا انجام وظیفه‌ای است که بر عهده کارکنان گذاشته شده است. اگر در اینجا به طور ناخواسته از کارمندی خطایی سر بزند یا در طول بررسی تأخیری پیش بیاید یا در مورد کارت کسی اعتراضی پیش بیاید، به جای ناراحت شدن باید صبر و تحمل نشان داد. این سخنانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند راهنمایی به سوی وسعت نظر است. اگر وسعت نظر ایجاد شود تمام ناخوشایندی ها و نزاعها از بین خواهد رفت. پس به مهمانان و کارکنان به هر دو میگویم که
وظیفه آنهاست که وسعت نظر نشان دهند. کسانی که بازرسی می کنند نیز باید توجه داشته باشند که تا حدی که می توانند برای مهمانان تسهیلات فراهم کنند و اگر برای این کار مدیریت نیاز به استخدام کارکنان بیشتری دارد باید این کار را انجام دهد، به خصوص در زمانهای شلوغ. طبق خواسته حضرت مسیح موعود علیه السلام باید تلاش کنیم که نمونه ای از محبت و برادری متقابل باشیم و این همان چیزی است که خداوند متعال درباره مؤمنان فرموده است. پس به جای درگیر شدن در مسائل کوچک تلاش کنیم به هدف زندگی خود برسیم، چیزی که از رکوع و سجود و عبادات و ذکر الهی حاصل می شود. هر مهمانی که به اینجا آمده است تلاش کند سفر خود را خالصانه برای خداوند متعال قرار دهد. کارکنان نیز به یاد داشته باشند و مهمانان نیز هم به یاد داشته باشند که برخی از افراد غیر از جماعت نیز اینجا می آیند. غیر مسلمانان نیز اینجا حضور دارند. اگر هر فرد چه مهمان و چه میزبان اخلاق والا نشان دهد، این یک تبلیغ خاموش خواهد بود و سپس تأثیر بسیار خوبی بر دیگران خواهد گذاشت و توجه آنها را به سمت اسلام جذب خواهد کرد و آنها تحت تأثیر زیبایی‌های تعالیم اسلامی قرار خواهند گرفت. سپس یک نکته ضروری دیگر این است که افرادی که به اینجا می آیند رسم سلام کردن به یکدیگر را نیز رواج دهند. در این زمینه نیز تا حد امکان تلاش کنند. این دعای بسیار پربرکت و پاکی است که به ما آموخته شده است. وقتی میزبان و مهمان به یکدیگر سلام می کنند، نه تنها از هر گونه ترس و نگرانی آزاد می شوند، بلکه دعایی را برای یکدیگر می کنند که باعث فیض و برکت می شود. پس به این دعای پاک و پربرکت که خداوند متعال به ما آموخته است در این روزها بسیار توجه کنیم تا ما گسترش دهنده صلح، عشق و محبت در همه جا شویم و این محیطی خالص برای خدا پر از عشق، محبت و برادری شود. ما باید تلاش کنیم خود را از هر گونه هوای نفسانی پاک کنیم و در این روزها سعی کنیم انقلابی در زندگی خود ایجاد کنیم. الگوی ما در هر امری صحابه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هستند. اخلاق والای مهمانان در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چنان بود که صحابه به دلیل قوت قدسی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تلاش می کردند به هر دستور قرآن کریم عمل کنند. همانطور که قرآن کریم دستور می دهد اگر مهمانی به خانه‌ای برود و صاحب خانه بگوید که برگردد زیرا در آن لحظه فرصت ندارد، او باید با خوشحالی برگردد و وسعت نظر نشان دهد. یکی از صحابه میگوید من تلاش می کردم که این دستور خداوند را نیز اجرا کنم و می خواستم به خانه کسی بروم و صاحب خانه به من بگوید برگرد الان وقت ندارم و من با خوشحالی برای کسب رضایت خداوند متعال برگردم و رضایت الهی را به دست آورم. اما میگوید با وجود تلاش هرگز این فرصت برایم پیش نیامد که کسی مرا از خانه اش برگرداند.
پس این اخلاق والایی بود که هم میزبانان، هم صاحب خانه ها و هم مهمانان داشتند. پس این وسعت نظر باید وجود داشته باشد. وقتی انسان این وسعت نظر را داشته باشد، مسائل کوچک را خود به خود نادیده میگیرد. در مورد سلام کردن به یکدیگر صحبت کردم. در این مورد یک نکته دیگر را نیز به یاد داشته باشید که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند برای رواج دادن سلام چه کسی را بشناسید و چه نشناسید به او سلام کنید. پس وقتی این رسم سلامتی رواج پیدا کند، مهمانانی که از خارج از جماعت هستند و نیز تازه احمدی ها تأثیر خوبی در قلب‌هایشان ایجاد خواهد شد و از این محیط پاک بیشترین بهره را خواهند برد و تحسین کننده تعالیم زیبای اسلام خواهند شد و تازه احمدی ها نیز به آن عمل خواهند کرد و به بهترین شکل در نظام جذب خواهند شد. آنها گاهی شکایت می کنند که در برخی جاها جذب نمی شوند. یک واقعه از حضرت مسیح موعود علیه السلام را نقل می کنم. یک بار وقتی مراسم جنگ مقدس، مباحثه بین مسلمانان و مسیحیان بود، حضرت مسیح موعود علیه السلام در محلی اقامت داشتند و آنجا واقعه‌ای برای ایشان پیش آمد. کارکنان میگویند که یک روز به دلیل کثرت مهمانان مسئولین فراموش کردند برای حضرت مسیح موعود علیه السلام غذا بگذارند یا تقدیم کنند. این در حالیه که پاسی از شب گذشت و به ایشان غذا داده نشد. حضرت مسیح موعود علیه السلام پس از انتظاری طولانی وقتی درباره غذا پرسیدند، همه مسئولین بسیار نگران شدند و همه دست و پایشان را گم کردند که چه اتفاقی افتاده است. غذا آماده نیست و بازارها هم الان بسته شدند و خیلی دیر شده و نمیتوانند از آنجا چیزی بیاورند. به هر حال وقتی این وضعیت به اطلاع حضرت مسیح موعود علیه السلام رسید، ایشان فرمودند چه نیازی به این نگرانی و زحمت است؟ به سفره نگاه کنید، جایی که غذا خورده شده آنجا را ببینید. حتما چیزی از غذای مردم باقی مانده و همان کافی است. هر چه مانده است را بیاورید. وقتی سفره را نگاه کردند، به جز چند تکه نان چیزی نبود، حتی خورش هم نبود. ایشان فرمودند همین برای ما کافی است و همان را میل کردند. این نمونه ای از رفتار حضرت مسیح موعود علیه السلام بود که بیش از همه عاشق حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و عمل کننده به سنت ایشان بودند. پس ما نیز که ادعای عضویت در جماعت ایشان را داریم، باید همواره صبر، تحمل و شکرگزاری نشان دهیم. اگر در این 3 روز کمبودی در مهمان نوازی کسی وجود داشت، آن را نادیده بگیرید و مدیریت را زیاد مورد سرزنش قرار ندهید. تلاش مدیریت همواره این است که تا حد امکان بهبود ایجاد کند، اما از طرف مهمانان نیز نباید هیچ گونه نارضایتی و شکایتی وجود داشته باشد. اگر می‌خواهید
با نیت خیر برای اصلاح امور توجه مدیریت را جلب کنید، می توانید بعداً پیشنهادات خود را ارسال کنید تا در سالهای آینده بهبود حاصل شود و برای تازه واردان نیز امکانات بیشتری فراهم شود. علاوه بر این می‌خواهم توجه شما را به این نکته جلب کنم که در این روزها نمایشگاه‌های مختلفی برپا شده است. امسال 100مین سالگرد سفر حضرت مصلح موعود رضی الله عنه به اروپا و انگلستان است. برای این منظور جماعت انگلستان با همکاری آرشیو مرکزی نمایشگاهی برپا کرده است. نمایشگاهی از تصاویر مختلف. حتما آنها را ببینید. تاریخ 100 ساله انگلستان و درباره حضرت مصلح موعود رضی الله عنه است. همچنین نمایشگاه ریویو آف ریلکشن، نمایشگاه بخش آرشیو و بخش تبلیغ و نمایشگاه مخزن تصاویر وجود دارد. همه این نمایشگاه‌ها ارزش دیدن دارند و امیدوارم به خوبی چیده شده باشند. در اوقات فراغت به جای هدر دادن وقت سعی کنید این نمایشگاه‌ها را ببینید. همچنین به مدیریت دستور داده شده است که با توجه به افزایش موارد کووید در برخی نقاط جهان و همچنین افزایش موارد در برخی مناطق اینجا و از آنجا که افراد از مناطق مختلف آمده‌اند و ممکن است که کسی ناقل ویروس کووید باشد، در ورودی‌ها داروی هومیوپاتی که برای پیشگیری است توزیع شود. تلاش کنید هر فردی که از دروازه وارد می شود، اگر مدیریت به آنها دارو می دهد، با آرامش آن را بگیرند و حتی خودشان هم درخواست کنند. خداوند متعال همه را از هر نوع بیماری و هر شری محافظت کند. همانطور که قبلا هم گفتم، تدابیر امنیتی وجود دارد. در مورد تدابیر امنیتی هر سال تکرار می کنم که مهمترین امنیت ما این است که به اطراف خود توجه کنیم و تلاش کنیم هر کس مراقب دیگری باشد. این بزرگترین امنیت است. اگر این اتفاق بیفتد، هیچ مخالف یا دشمنی فرصت ایجاد شر پیدا نمی کند. همچنین اگر وسایل غیر ضروری یا کیفی را جایی رها شده دیدید، به مدیریت اطلاع دهید و اگر حرکات مشکوکی از کسی دیدید نیز به مدیریت اطلاع دهید. به هر حال در این روزها به امنیت توجه ویژه‌ای داشته باشید، اما بزرگترین سلاح ما پناه خداوند متعال است و برای به دست آوردن این پناه باید بر دعاها و ذکر الهی تأکید کنیم. به خصوص در این 3 روز بر این امر توجه ویژه‌ای بکنیم. خداوند متعال به همه شما توفیق دهد که به این موارد عمل کنید و این جلسه از هر جهت برای همه پربرکت باشد. آمین.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم